دوستان عزیزم سلام، امیدوارم هر کجای این دنیا هستین حال دلتون عالی باشه. اگر برای اولین بار دارین کانال منو میبینید، من منیره هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. امروز در خدمتتونم با آموزش رشته بسیار خوشمزه و همچنین درست کردن این پیاز چیپسی ها که خیلی ترد و خوشمزه و دیگه نیازی نیست با هزینه زیاد اونو از بازار تهیه کنیم. بریم که با هم دیگه درست کنیم. من اول عدس رو از شب قبل خیس کردم و چند مرتبه آبش رو عوض کردم. حالا توی این مرحله میریزم داخل قابلمه و همچنین حبوبات دیگم و شامل لوبیا چیتی، لوبیا قرمز و نخود، اینم از شب قبل خیس کردم و آبش رو چند مرتبه عوض کردم و میریزم داخل قابلمه و آب بهش اضافه میکنم و میذارم تا حبوبات من به جوش بیاد. حالا توی این مرحله تا حبوبات ما پخته بشه میریم سراغ سبزیمون که من از اسفناج، سیر تره و جعفری و گشنیز استفاده کردم که اگر از برگ چغندرم استفاده بکنین خوشمزه میشه. و یه نکته این که گشنیزتون باید نسبت به بقیه سبزیاتون کمتر باشه. مثلا اگه 2 دسته جعفری استفاده میکنید 1 دسته گشنیز استفاده کنید و سبزی آشتون هم زیاد ریزش نکنید، کمی درشون رو خوردش کنید. خب من سبزی رو ریزش کردم و حالا توی این مرحله به آش هم اضافه میکنم. اینجا حبوبات من پخته شده که من حالا بهش سبزی رو اضافه میکنم و میذارم سبزی من با حبوبات کمی تقریبا به مدت 45 دقیقه پخته بشه. خب توی این فاصله که تقریبا سبزی ما پخته بشه، من داخل تابه‌ای روغن ریختم و بعد پیاز فراوون استفاده کردم، اونو خلالیش کردم و هم میزنم تا پیازهام رو هم دیگه انباشته نباشه و میذارم تا پیازهام کاملا سرخ بشن. خب پیازهای من دیگه سرخ شدن. من توی این مرحله ادویه رو بهش اضافه میکنم که نمک، زردچوبه، پودر گشنیز و فلفل سیاه که از هر کدوم 1 قاشق چای خوریه. من هم میزنم تا عطر ادویه هام کاملا آزاد بشه و بعد از این بهش سیری که نگینی ریز کرده بودم و بهش اضافه میکنم و هم میذارم به مدت 1 دقیقه با شعله کم. سیرم تفت بخور، به هیچ عنوان شعله رو زیاد نکنید چون سیرتون میسوزه و طعم تلخی میگیره. به مدت 1 دقیقه تفت بدید کافیه. خب توی این مرحله که کاملا سیر ما تفت خورد و سبزی ما پخت، توی این مرحله من بهش روغن پیاز و سیرداغ رو اضافه میکنم و هم میزنم و میذارم کمی دیگه با سبزی من قشنگ پخته و جا بیفته. حالا توی این مرحله ببینید دیگه سبزی من تقریبا پخته شده و حالا ما باید توی این مرحله بهش رشته رو اضافه بکنیم که رشته بستگی به خودتون داره که چند تیکه اونو
برش بزنین و بریزین داخل آشتون که من 3 تیکه کردم و بعد ریختم داخل آشم. و اینکه آشم بستگی به خودتون داره، دوست دارید آشتون اگه سفت‌تر بشه قبل از اینکه رشته رو بهش اضافه کنین باید بذارین آبش کمتر بشه، ولی اگه مثل من کمی آبدار دوست دارین توی این مرحله بهش رشته رو اضافه میکنین. خب آش من پخته شد، امیدوارم که درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. بی نهایت خوشمزه شده. ببینید این دیگه بستگی به خودتون داره که بخوان سفت باشه یا شل باشه، که من دوست داشتم آشم یه خورده آبدار باشه. خب حالا توی این فاصله میریم برای درست کردن پیاز چیپسی. ببینیم پیازهاتون رو باید خلالی و کاملا ببینیم باریک باریک ریز کنید، به هیچ عنوان درشت ریز نکنید که حالت چیپسی نمیشه. و میتونیم به 2 روش، یکی میتونیم وقتی اینکه پیازتون ریز کردیم بریزین روی دستمالی و یک پارچه دیگه بذاری روش و بذاری آب پیازتون بره، و این روش دومی که من استفاده کردم. حالا پیاز رو میریزم داخل قابلمه، آب بهش اضافه کردم و به مدت فقط 2 دقیقه بذارید تا پیازتون با اون آب یک جوش خیلی ریزی بزنه. و بعد از 2 دقیقه پیازتون رو باید صاف کنید. این پیاز چیپسی رو میتونیم بعد داخل ظرف سردار داخل یخچال نگه دارید، به هیچ عنوان حالت نرم نمیشه و تردی خودش رو حفظ میکنه. حالا من بعد از اینکه پیاز صاف کردم داخل یک قابلمه‌ای روغن ریختم و روغنتون باید به حدی باشه که وقتی پیازا رو میریزین پیازاتون حالت شناور باشه. و میذارم تا کاملا سرخ بشه. امیدوارم که این آش رشته خوشمزه رو با این پیاز چیپسی درست کنین و از خوردنش در کنار عزیزانتون لذت ببرید. خب پیازای من دیگه کم کم آماده شد. توی این مرحله از روغن جداشون میکنم و بعد از اون باید روی کاغذ روغنی کاملا پخششون کنید تا روغن اضافهش کشیده بشه و پیازاتون کاملا چیپسی و ترد میمونه. ببینید کاملا من جدا میکنم و میذارم روغنش کمی بره و بعد روی کاغذ روغنی پخش میکنم و بعد از اون داخل ظرف سرداری میذارم. ممنون از اینکه همراه من بودید و ممنون میشم منو به دوستان خودتون معرفی کنید و با سابسکرایب کردن به من انگیزه میدید. و تا آموزش های بعدی خدا یار و نگهدارتون.